خاکی رهش دامن بیفشاند زیمن چون شوم خاکی رهش دامن بیفشاند زیمن ور بگویم دیل مگردان رو بگرداند زیمن ور بگویم دیل مگردان رو بگرداند زیمن گرچه شمی پیشش میرم کل شوم دندت چسو بر بیرنجم خاطری نازک بیرنجاند زیمن بر بیرنجم خاطری نازک بیرنجاند زیمن یارم آرزی رنگین به هر کس می نماید همچو گل ور بگویم باز پوشاند زیمن یارم او به خونم تشنه من بر لبش تا چون شوم کام بیستانم از او یاد بیستاند زیمن کام بیستانم از او یاد بیستاند زیمن یارم چشمی خود را گفتم آخر یک نظر سیرش ببین گفت میخواهی مگر تا چوی خون راند زیمن گرچه فرخادم به تلخی جان برایم حیف نیست یارم بس حکایت‌های شیرین باز میماند زیمن حافظ که گر زینگونه خالی درس عشق حق در هر گوشه افسانه خالد زیمن حق در هر گوشه افسانه خالد زیمن یارم درود عرض میکنیم به شما بیننده عزیز تلویزیون سفینه. با برنامه فضا مهمان خاندان شما هستیم و امروز در برنامه ما هنرمندان انسامبل شش مقامی نزد مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلان حضور دارند. یک ترانه جذاب از جانب هنرمند جوان بختیار جمعیف پیشنهاد ما گردید و همچنین مهمان دیگری ما هستند هنرمند مردمی تاجیکستان امردین کبیروف و من حضور هر یک شما را در برنامه فضا خیر مقدم میگویم. خوش آمدید. واقعا هم ترانه جذاب بود و ارزی هستی کردن یک انسامبل شش مقام در ولایت ختلان واقعا هم این از سیاست خیرتمندانه پیشوای ملت است که محض با تشبوسی اون کس
شش مقام دولتی گرفت و رشد کرد و امروز در تمام منطقه های کشور انسمبل های خاص است. بیت کمی معلوماتی مکمل درباره همین انسمبل دید. خب از سال 2003 این جانب فعالیت میکند و با هیئت خود جوانان زیادی را جلب کرده است. امروز انسمبل شش مقام خوشبختانه امروز در نزد مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت ختلان از سال 2017 عمل کرده. تا این وقت در نزد ریاست فرهنگ ولایت بود و مستقلانه عمل کرده ایستاده است. خوشبختانه امروز شما نیست چند وقت راهبرش بوده؟ مدت 3 سال راهبر این انسمبل کار کردم. اکثریت جوانان را همین انسمبل جمع کردگی بودم و تا امروز عمل کرده ایستاده است و خوشبختانه امروز تقدیر این انسمبل به نفر سپاریدن که وی هم متخصص است، هم آهنگساز است. این اکای شلالی است که سالهای زیاد راهبری کردگی بود در ولایت و امروز همه اینمون کنسرت هایی که چی در حدود ولایت میشن و چی در جمهوری میشون به واسطه اولین حصه‌گزار نماکی شیرالی قاسم فاسکی امروز آنم انسمبل راهبری کرده است و وقتی که راهبری انسمبل از همین دیگ است، از همین با خبر است، از موسیقی با خبر است، خلاصا متخصص است، ان شاء الله که کار در اونجا خیلی خوب انجام می‌یابد. و در اینجا حضور داره مثلا حیدبای یوسفوف که سالهای زیاد راهبری موسیقی همین انسمبل فعالیت کرده ایستاده است و یگانه متخصصی همین شش مقام است در ولایت که به حد بنیادی همین انسمبل در ایجادیات همین انسمبل حصه کلان داره و در اونجا عبدالعلیم حضور داره. عبدالعلیم راهبری بدیعی انسمبل و همین نوازنده هایی هستن. همه اینا شش مقام خوب درک میکنن و کار و فعالیت اینا چندین سالها است که دوام داره. بله. و بختیار نیست یکی از بختیار نیست، این شاگرد خودمون هست، همین تربیت کرده همین حیدبای یوسف و تربیت کرده ما است و در حدود همین انسمبل همه وقت سرودهای مقامی را بسیار مقام خوب درک میکنه. برای من یک چیز عجیب است استاد، تا جایی که میدونم بختیار هیچ مکتب موسیقی را نگذشته است، هیچ چیز تحصیل نکرده است. شاید که همین صدای خاصش بسیار وابسته. این صدای همین خدادادی است که انا ظفر ناظم دیگر هنرمندانی که بودن یگان علم موسیقی را خواندگی نبودن، چیزی خدادادی هست. ان در وجود این بختیارم این آواز خدادادی است، این استعداد خدادادی است که امروز ببین در یک انسمبل با نفوذ ولایت مثلا فعالیت. شما چگونه راه یافتید به انسمبل و عموما شوق و هوس آوازخوانی از کجا در شما پیدا شد؟ شوق و هوس از کودکیم شوق داشتم، نمیدونم یک 4 ساله بودم، 5 ساله بودم. خسته نباشید. چی ترانه‌ای دیگر دارید؟ از سرود مقام از طغرا عشق جانان نام دارد، اون می‌سرم. از عشق جانان، حلاوت در دلم از عشق جانان، میسر گر شود چون غنچه خندان، میسر گر شود چون غنچه خندان، بسر از عشق او صد شور و غم، بر دل از مهری او سیر است و پنهان، بسر از عشق او صد شور و غم، بر دل از مهری او سیر است و پنهان،
اسیر است تو پنهان. بود از خنجری میچگانی نازش، بود از خنجری میچگانی نازش، هزاران رهنم در دل و ایمان. چی خوش باشد شود وصلش میسر، سخنها گویمد هر بام بخندم. غلامی حلقه بر وصلش تغرل، بیجوید وصل جانان از دل و جان. غلامی حلقه بر وصلش تغرل، بیجوید وصل جانان از دل و جان. جانان از دل و جان، جانان از دل و جان. حضور شما را خیر مقدم میگم و واقعا ترانه ها خیلی جذاب است. دیگر هر ترانه ای که در ژانر مقام ایجاد می شود، خب اون یقین است که این ترانه ها خیلی ترانه های پرمضمون هستند، خیلی دلنشین هستند. خود ژانر مقام یک ژانر خاصه هست که شنونده رو به وجد میاره که ما نیز از این ترانه ای که پیشنهاد کردید خیلی لذت بردیم. و انتخاب ترانه ها چگونه است؟ چگونه همون سلسله مقام رو با همین آوازخوان ها پیشنهاد میکنن؟ و چیزی که من ابراز داشتم، حیدبای یوسفوف راهبر موسیقی همین انسامبل چندین سال کار و عمل کرده ایستاده است. مقامی که خوب درک میکنه این همین سرودها را، بسیاری سرودها را، نه اینکه با بختیار، با دیگه نفرها، خیلی از صف جوانا در حدود انسامبل خیلی زیاد شدگی هستند و مایل جوانا هم خیلی برای همین شش مقام خیلی زیاد است. اینا یک جا میکنن انتخابا. حیدبای مثلا پیشنهاد میکنه یا بختیار چیزی که پیدا میکنن یک جایه همین چیزا رو بدن، چیزای کلاسیکی که خیلی مردم پیش وقت میخونن کهنه شدگی هستن، دوباره زنده میکنن، دوباره همین چیزا رو زنده کرده باز با مردم پیشنهاد کرده ایستن. خیلی رشد و نموی شش مقام امروز در ولایت شکرانه خیلی پیش رفتگی است امروز و مثلا کنسرت هایی که چی در حدود ولایت چی در جمهوری میشوند حتما یک نمره شش مقام پیشنهاد میشه در اونجا. همه روزه در همه چهاربینی ها شکرانه که انسامبل شش مقام عمل کرده است و یک خدمت برای مردم اینا رسونده ایستادن. خب شما وقتی که به انسامبل مقام رفتید، دعوت شدید، برای شما دشوار نبود مثلا اونجا که ترانه مقام ترانه های دشوار است خواندنش، کشش ها و مثلا حالت های خیلی سخت داره که نفرانی که در این سمت مثلا تحصیل کردند و متخصص هستند بیشتر میدونن و اینها رو از خود کردن و همون گردش های مقام رو مثلا درست سراییدن اینا برایتون سخت نبود؟ سخت بود، خیلی قیم بود و خیلی. چگونه میآموختید؟ تمرین زیاد میکردید که باش مقام میکردید؟ ای قفوی استادا، ای قفوی چیزان گوش کرده. سرود مقام زیاد گوش میکنید؟ ها بله. خب بیشتر ترانه هایی کی برایش پسند است؟ نفرانی که ژانر مقام میخونن؟ همش مقبول است، همش گوش میکنم. بعد از اونی که مثلا به خانه میروید باز اون ترانه هایی که در انسامبل مشق میکنید اونها رو اجرا میکنید؟ اجرا میکنیم، مشق میکنم با از سرود نوبتی کلاسیکی از ایجادیات خودم. آهنگ خودتان است؟ آهنگ خودم، شعری
раимҷон хамдамов мебошад, оҳанги бахтиёр ҷумаев. خب این استعداد آهنگسازی رو از کجا در وجود خود احساس کردید که شما میگونه یک هنر دارید؟ هم شعر آوردم، شعر نگاه کردم، خیلی استعداد خدا دادم و بکنم. هیچ کردید که میگونه استعداد دارید؟ چی کردم؟ بغیر از این ترانه باز آهنگ‌های دیگر ایجاد کردید؟ از کی شروع کردید به ایجاد آهنگ؟ از 19 سالگیم یکم سرودم، 19 سالگیم بود. حالا چند سال بود؟ حدود 38 سالم. 38. خب خیلی عزیز چی کردید؟ خسته نباشید، ترانه رو میخونید. سلامت باشین. مرحمت بله. بفرمایید. تاجیکستان وطنم هستی تو جان و تنم، تاجیکستان وطنم هستی تو جان و تنم، کشوری آزاد و زیبا صاحب اقبالت منم، ای کشوری آزاد و زیبا صاحب اقبالت منم. پرچمی تاج داره شد بر سری ما سایبان، پرچمی تاج داره شد بر سری ما سایبان، تعریفت را میکنم من تاجیکی ازبیک زبان، تعریفت را میکنم من تاجیکی ازبیک زبان. خاکی تو درمانی من، آبی تو مرجانی من، خاکی تو درمانی من، آبی تو مرجانی من، از همه قیمت بهای و از همه نایابی من، از همه قیمت بهای و از همه نایابی من. زندگی را آموختم از کتابی ادیبان، زندگی را آموختم از کتابی ادیبان، رودکی و سعدی طلایق و الماس دیوان، رودکی و سعدی طلایق و الماس دیوان، تاجیکستان وطنم هستی تو جان و تنم، تاجیکستان وطنم هستی تو جان و تنم، کشوری آزاد و زیبا صاحب اقبالت منم، ای کشوری آزاد و زیبا صاحب اقبالت منم، هستی تو جان و تنم، صاحب اقبالت منم، هستی تو جان و تنم. احسن آفرین، عجیب بود عجیب بود. و الماس گفتید، رودکی و سعدی و الماس جمال، الماس جمال، این ادیب تاجیکی تاجیکی ازبک زبان است. تاجیکی ازبک زبان عجیب است. و این شعر هم مالی ادیب ازبک زبان است، تاجیک ازبک زبان. خوب عجیب بود و شما نیز با این یک آهنگ خیلی زیبا ماندید و بیشتر در آهنگ من فکر میکنم اسکریپت بیشتر مسلط داشت و بیشتر با دایره. بله، بختیار جان باز یک سرودی بسیار خوب ایجاد کرده است که درباره همین دوستی و محبت و پرزیدنتی دو کشور یک چیزی بسیار عالی ایجاد کرده است که یک چند روز پیش
مهمونا از ازبکستان رئیس ولایت یعنی همین سرخندری آمادگی بود هیئتی همون کارشون خطی همین چیز خون همین ترانه رو در یک معرکه خون اون قدر خرسندی که اونا کردن اون قدر با یک ذوقی بلند با یک احترامی بلند بسیار با یک محبتی با محبتی همین مردم با زیادتر میشه و در همین به همین خاطر اگر امکان باشه از بختیار جان همون سر ده برای مردم اکی شاخ نام دارد اکی شاخ یعنی دو شاخ نام سرود با زبان ازبکی با زبان ازبکی تاجیکی دو شاعر نویستگیان عثمان بیلالی تاجیکیش نویستگیان ازبکیش رحیم جان خمدموف خب باشه این ترانه در انتهای برنامه پیشنهاد می شود و من از حضور شما از ترانه هایی که امروز پیشنهاد شد بسیار شاد هستم و حضور شما رو بار دیگر خیر مقدم میگم. خوش آمدید. شما نور آوردید به برنامه ما. خسته نباشید و از دوستی و از رفاقت و از وحدت ملت ها گفتیم و بگذار که تمام دنیا همیشه صلح و امنیت و آرامی باشد. و دوستان عزیز به انتهای برنامه امروزه فضا رسیدیم. در انتها بازم یک ترانه جذاب پیشنهاد شما می شود. خیر تا دیدار دیگر. İki millet birleşti, yaraldı dostan. İki padşah kılmışıdan titreydi cihan. İki millet birleşti, yaraldı dostan. İki padşah kılmışıdan titreydi cihan. Cami nevai aksi hazırgi zaman. Cenab Mirziyayev, Cenab-i Rahman. Cami nevai aksi hazırgi zaman. Cenab Mirziyayev, Cenab-i Rahman. Devarina baveri şud bara bara. Dari dosti kuşada gardid dubara. In mudan mushkilati tu millet çara. Cenab Mirziyayev, Cenab-i Rahman. İnsan Özbek Tacik tarixida taqildi marjon. İki xalq do'stligin qilib namoyon. Janob Mirziyoyev, Janob-i Rahmon. Yaki monandi jomi digar navoiy. Ovarda payku surur az oshnoyi. Barkanda az bexubon naxli judoyi. Cenab Mirziyayev, Cenab-i Rahman. Xaloyiq birlashib qildilar e'lon. İki podshoh unvoni bo'lsin qahramon. Bizlarga yaratib mushkillar oson. Janob Mirziyoyev, Janob-i Rahmon. Dasti duoi mardum madadkorashon. Rahi oyanda ravshan az in korashon. Baroyi har du millat, har du qahramon. Janob Mirziyoyev, Cenab-i Rahman. Qo'llagin ya Rabbi ikki davlat rahbarin. Sen yomon ko'zlardan asra asra Xudoyim. Ular omon bo'lsa agar olam guliston. Janob Mirziyoyev, Cenab-i Rahman.